امروز در خدمت هستیم با مبحث تولتیپ توی پاور بی آی. تولتیپ معمولی پاور بی آی این شکلی است که دارید میبینید. خب زیبایی خاصی خودشو نداره و شما به صورت معمول به صورت حالت دیفالت میتونید ازش استفاده کنید، ولی تو این ویدیو قراره ببینیم چجوری میتونیم از این تولتیپ استفاده کنیم. تو گزارشمون یه نمای خیلی قشنگ بهتون میده که میتونید ازش استفاده بکنید و توی زیبایی داشبورد هم خیلی بهتون کمک میکنه. همچنین میتونید تحلیل عمیق‌تری هم روی ویژوالاتون و گزارشاتتون داشته باشید. بریم ببینیم با همدیگه چجوری میشه این تولتیپ رو ساخت. بریم ببینیم چجوری میتونیم از کاستوم تولتیپ استفاده کنیم برای نمایش جزئیات بیشتر به بیننده داشبوردمون. کسی که قراره از داشبورد استفاده بکنه به صورت کلی حالت دیفالتی که روی تولتیپ پاور بی آی وجود داره اینه که خب یه مبحث کادر خیلی کوچیک، حالا البته این کادر رو میتونید شما تنظیماتش رو تغییر بدید، بک‌گراندش رو تغییر بدید، رنگ نوشته رو تغییر بدید، سایز رو تغییر بدید، همین موارد رو میتونید انجام بدید. اما ما دنبال این تولتیپ نیستیم. ما قرار یک تولتیپ بهتری رو ایجاد بکنیم که بیشتر بهمون قابلیت درک یا قابلیت دیدن جزئیات بیشتری رو بهمون بده. ما برای این کار من خب یه تولتیپ خودم ساختم که تو پیج 2، ولی خب چون زمان ویدیومون رو خیلی درگیر میکرد برای همین من فقط بخش اولیه رو برای شما اجرا میکنم، برای شما میگم که چجوری میشه از این تولتیپ رو ساخت و میتونیم ازش استفاده بکنیم. توی پیج 3 یه پیج جدید میسازید. توی بخش پیج اینفورمیشن شما میتونید از حالت استاندارد بذارید رو حالت تولتیپ. حالت تولتیپ که میذارید میتونید ویژوال ها رو با ابعادی که براتون قرار داده ایجاد بکنید و ازشون استفاده بکنید. برای بخش اول من میام اینجا و یه ویژوالی قرار میدم به صورت بار چارت و خب میخوام همین رو بریم و نمایش بدیم به صورت کلی بزرگ و من فروشم رو در مثلا کتگوری های مختلف یا میتونم بیام ماهای مختلف یا تو سالهای مختلف این موضوع رو نمایش بدم. خب من سال رو قرار میدم و خب میام سلزم توی با اکسسش قرار میدم و شما دارید این موضوع رو میبینید. و میام توی پیج یکم اون ویژوالی که قرار تولتیپ روش نمایش داده باشه رو انتخاب میکنم، سلکتش میکنم، انتخاب میشه و از بخش فرمت و بخش پراپرتیز میام و تولتیپ رو باز میکنم و از بخش پیجی که اینجا قرار گرفته میذارم رو پیج 3. من فعلا رو پیج 2 که خودم ساختم نمیرم، میخوام نمونه‌ای که ساختم رو به شما نمایش بدم. وقتی شما موس رو نگه میدارید دقت کنید نسبت به هر منطقه داره براتون این حالت فیلترینگ رو اعمال میکنه و نمایش میده. خب من به جای این میام از پیج 2 استفاده میکنم به همین سادگی و با نگه داشتن موس شما روی هر منطقه میبینید که داره به من سیلز، پروفیت و کوانتیتی رو نمایش میده به همراه فروش من در ماه‌های مختلف. شما میتونید از چند تا ویژوال استفاده بکنید. شما میتونید از بک‌گراند هایی که به صورت SVG یا PNG توی نرم افزارهای مثل فیگما ساخته شده استفاده بکنید. محدودیتی از اون بابت وجود نداره. اگر از این ویدیو استفاده کردید و به دردتون خورد ممنون میشم که سابسکرایب، لایک و کامنت رو فراموش نکنید. سپاسگزارم.